امروز دانشگاه نرفتی؟ نه، بابا دستور داده تا زمانی که وضعیت عروسی زلیخا مشخص نشده من دانشگاه نرم. به قول مامان که میگه اگه زلیخا نخواد با این پسر عمران مقیس ازدواج کنه، دانشگاه بی دانشگاه. منظورت چیه؟ همه چی رو واضح بهت گفتم. بازم میپرسی منظورت چیه؟ اما این خواستگاری چه ربطی به تو داره؟ بابا داره تو رو به جای من تنبیه میکنه؟ من قراره جواب رد بدم. دنیا دهکده جهانی شده. تو که تحریم بشی ما هم ضرر میکنیم. این چه مدلشه دیگه؟ یعنی به خاطر حرف بابا چشامو ببندم و بپرم تو آتیش؟ آره؟ وگرنه گناه کردم. اما تو آماده باش. ممکنه اگه با عمران مقیس ازدواج نکنی نهر خونم راه بیفته. حالا وایسا و ببین. به اون پسر عمران مقیس نشون میدم. خب برو نشون بده. اونم اومده؟ اون نیومده، اما بابا وکالتشو قبول کرده. پایین که شده دادگاه، وکیل تسخیری، وکیل پایه، همشون هستن. فقط جای تو خالیه. حالا هم برو سینتو بده جلو و داد بزن بگو عمران مقیس سگ کی باشه. چرا برم؟ دادگاه شروع شده و وکیلا نشستن. ولی بابا صدات کرده. بابا خوبی؟ بشین اونجا. چای. این چیه؟ انقدر زود چای درست کردی؟ خب همین که زنگ زدی آمادش کردم. بیا. خب وایسا من برات بریزم. ممنونم. قبلا دلت نخواست؟ چیو بخواد؟ این که یواشکی بیای و با هم حرف بزنی. نادیا من کل شب بهت فکر میکردم. یه حرفت فکرمو درگیر کرد. اما راست میگی. بگو چیه؟ چه حرفیو میگی؟ گفتی که میتونم مثل یه دوست حرفمو بهت بزنم و اینکه خیلی به دردم میخوری. فکر کن دوستم شدی. دوست واقعی؟ اما تو هم به حرفت عمل کن. هرچی که تو بگی. موضوع اینه که با یه دختره آشنا شدم. اسمش زلیخا است. ازش خوشم اومده. شبا که چشممو میبندم فقط قیافه اون جلوی چشممه. اما دختر یه آخوند سختگیره. خونش رو پیدا کردم. تازه یه بارم رفتم دیدنش. باید چی کار کنم؟ دارم میگم دیگه. میخوام برم دوباره ببینمش. اما بدون کمک تو اصلا نمیشه. چای تو بخور. خیلی حرف دارم. میخورم. چرا شکر نریختی؟ با شکرم شیرین نمیشه. تو بگو دارم گوش میدم. چقدر عجیبه نادیا. نه به اون موقع که باهات حرف نمی زدم، نه به حالا که با حرف زدن باهات آروم میشم. عاشقش شدی؟ آره. بیا زلیخا بیا. بیا بشین.
من حرف بزنم یا تو حرف میزنی؟ شما بگید. هر جا لازم شد من حرف میزنم. خوب گوش کن دخترم. من برای عزت و آبرو و اعتبار این خانواده خون دادم. تا جایی که میدونم من به عنوان یه شوهر نمونه یا یه پدر نمونه سعی کردم تا به الان همه ی وظایفمو به خوبی انجام بدم. درست مذهبیم، اما اینقدر فکرم باز هست که اجازه بدم دخترام تا دانشگاه برن و درس بخونن. البته در یک مورد اصلاً شک ندارم که دخترام خیلی حرف گوش کنن و دستورای پدرشون رو انجام میدن. اما بازم با این حال خواستم تصمیممو بهت بگم دخترم و جواب تو بشنوم. بله بابا. من به خواستگاری عمران مقیس جواب مثبت دادم. داداش عمران؟ دخترم نگو داداش. قراره باهاش ازدواج کنی؟ نمیخوام باهاش ازدواج کنم. ازدواج میکنی. وقتی من میگم بس تو هم ازدواج میکنی. چرا به اطراف نگاه میکنی؟ میخوام که جواب حرفمو بدی. چه جوابی بدم؟ این که از این ازدواج راضی هستی؟ بگو دخترم. نه ترس عزیزم، راحت باش و آروم حرف دلتو بزن. چه حرفی میخواد بزنه؟ معلومه آقا. مگه دخترمون گزینه دیگه ای هم داره؟ خب بذارید بگه. حرف دلش دیگه چه معنایی داره؟ استغفرالله، پناه بر خدا. برادر، به این دختر سخت نگیر. این دختر رو از حق شرعیش محروم نکن. پرسیدن اشکال داره؟ اگه از این گزینه خوشتون نیومد اون وقت دعوا کنید. خب حالا اگه گزینه دیگه ای داری بگو. بله. اون کیه ها؟ اسمشو بگو. اگه میخوای باباتو با این کار خاک بر سر کنی پس بهتره هرچه سریعتر اسمشو بگی. علی حمزه؟ نه، گزینه دیگه اینه که ازدواج نمی کنم. اگرم ازدواج کنم با پسری ازدواج میکنم که ازش خوشم بیاد.